اونجایی که همیشه سعی کردم آموزش‌هایی که توی کانال منتشر می‌کنم از الگو و تنخورش اطمینان 100% داشته باشم، یه مقدار برای به اشتراک گذاشتن این آموزش تردید داشتم. پس رفتم 2 متر پارچه گرفتم، این دامن شلواری رو دوختم، آموزشش رو هم براتون ضبط کردم و الان با اطمینان 1000% این آموزش رو تقدیم نگاه شما عزیزان می‌کنم، چون هم خیلی راحت دوخته میشه و هم بسیار شیک و جذابه. سلام به کانال من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش همراه من باشید. برای الگو سازی این مدل دامن شلواری شما احتیاج به یک الگوی شلوار دارید. حالا هم میتونید از الگوهای آماده یا هر الگوی شلوار دیگه ای استفاده بکنید. الگو سازی رو در قسمت جلوی شلوار انجام میدیم. این شلوار قراره که کمریش به صورت جدا دوخته بشه، پس ما باید بیایم مقدار پهنای کمری رو از بالای شلوارمون کم بکنیم. اما بهتره که این دامن شلواری یک مقدار فاقش بلندتر باشه که هم راحت تر باشه و همین که خب زیبایی بیشتری به دامن شلواری شما میده اگر فاق بلندتر باشه. فاق رو حدود 2 الی 3 سانتی متر میتونید بلندتر بگیرین. پس کاری که میکنیم، ببینین اگر میخوایم پهنای کمریمون 5 سانت باشه، به جای اینکه 5 سانت کمری رو از بالای شلوارمون قیچی کنیم و دور ریز بکنیم، 3 سانت رو یا 2 سانت رو دور ریز میکنیم. من الان میخوام دامن شلواریم فاقش 2 سانت بزرگتر بشه و میخوام پهنای کمری دامن شلواریم 5 سانت باشه. به جایی که بیام 5 سانت رو از بالای کمری شلوارم کم بکنم، 3 سانت رو کم میکنم که این اختلاف 2 سانت به بلندی فاق شلوار من اضافه میکنه. پس من اینجا 3 سانت از فاق شلوارم رو دور ریز میکنم، چون میخوام یک کمری 5 سانت داشته باشم و فاق شلوارم رو 2 سانت اضافه تر بکنم. این فضا دور ریز میشه. در قسمت پشت هم به همین ترتیب، هر چقدر که از فضای جلو کم کردیم از فضای کمر پشت هم همون مقدار رو کم میکنیم. پس این قسمت دور ریز میشه و بعد کمری رو به صورت جدا آماده میکنیم. خب حالا میام در الگوی جلو خط راستا یا خط اتو رو کامل قیچی میکنم. یک تکه کاغذ زیر این قسمت میچسبونم تا بتونم ادامه مراحل رو انجام بدم. خب این تکه ای که سمت پهلوه میشه قسمت جلوی شماره 1، این تکه ای که سمت فاقه میشه جلوی شماره 2. جلوی شماره 1 رو روی کاغذ میچسبونم و حالا میام مشخص میکنم که اون قسمت هلالی که دارم میخواد تا کجا باشه. اینجا خط باسن کوچیکه، من میخوام اون فرم هلالی که داره و بندینک ها اونجا جمع میشن تا قسمت خط باسن کوچیک باشه. میام و این خط باسن کوچیک رو که اینجا مشخص کردم تا پهلو رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود 2 برابرش رو میام بیرون و روی این کاغذی که دارم علامت میزنم. پس این فاصله هر چقدر که خط باسن کوچیکم تا پهلو بود رو مثلا میذارم A، این فاصله میشه 2 ضرب در A، یعنی این فاصله 2 برابر فاصله A. همین مقدار رو باید در قسمت زانو و در قسمت دمپا و در قسمت کمر هم علامت بزنم و در نهایت این نقاط رو به صورت یک خط صاف تا پایین وصل بکنم. حالا جلوی شماره 2 رو میارم و از خطی که برش زدم اینجا میچسبونم. حالا از قسمت دمپا در خط پهلو به اندازه 3 تا 7 سانتی متر بیرون میام و از اینجا وصل میکنم به خط باسن کوچیک و این رو تا بالا امتداد میدم، به خاطر اینکه ما باید پهلوی این دامن شلواری رو به صورت یک خط صاف داشته باشیم تا بتونیم پهلوی 2 تا شلوار رو 2 تا قسمت شلوار رو به همدیگه وصل بکنیم. خب هر مقداری که از اینجا اومدم بیرون، از این قسمت هم، از قسمت داخل پا هم میام بیرون و به زیر فاق وصل میکنم به این صورت. حالا این فضایی که اینجا داشتیم رو وسطش رو پیدا میکنم، یک خط صاف میکشم و از قسمت این خط من این الگو رو تا میزنم. میتونین اول اضافات رو برش بزنید، این قسمت اضافات رو برش بزنید. خب حالا این خط رو از وسط تا میزنم به این صورت. به این صورت.
حالا میام و این قسمت هلالی که اینجا دارم رو طراحی میکنم. ببینید میخوام هلالم تا این خط باسن کوچیک باشه. به این صورت هلال رو طراحی میکنم. ابتدای هلالتون هم این قسمت 1-2 سانت روی خطتون بغلطه که اینجا نوک‌تیز نشه، این قسمت دوریز میشه. حالا به یه نکته توجه کنین. اگر که شما میخواید کمر شلوارتون کامل به صورت کامل هم قسمت جلو هم قسمت پشت کش داشته باشه، خب این قسمت رو برش میزنید، این خط آبی رنگ رو قیچی میکنید. اما اگر که میخواید مثل مدلی که من دوختم یا مثل مدل ژورنالی فقط قسمت پشتش کش بخوره و قسمت جلو کش نداشته باشه، این فضایی که ما اینجا اضافه کردیم، خط صافی که کشیدیم تا بالا، یک فضایی رو این قسمت رو به کمری شلوار من اضافه کرده که اگر من میخوام جلوی شلوارم کش نخوره و یه حالت کمری نما داشته باشه، این قسمت رو باید کم بکنم. یعنی اگر که خواستم که جلوی شلوارم کش نداشته باشه، شما هر چقدر که اینجا علامت زدید رو اندازه میزنید، نصفش رو از این قسمت میایید داخل، نصفش رو از اینجا میایید داخل. پس این فاصله که من الان هاشور آبی زدم رو اندازه میزنید، نصفش رو از این قسمت میایید داخل، نصفش رو از این قسمت میایید داخل و بعد این رو تا میزنید. موقعی که خواستین هلال رو طراحی کنین، از این علامت هلالتون رو طراحی میکنید و دیگه حالا این خط سبز رنگ رو برش میزنید. موقعی که برش زدین، اگر که شما این خطی که اینجا کشیدید دقیقاً وسط باشه، این وسط رو پیدا کرده باشین، موقعی که برش میزنید این خط تا این خط لبه، این خط روی این لبه میفته و موقعی که برش میزنین این تیکه رو برش میزنید، این تیکه هم باهاش برش خورده میشه. ببینید من این رو برش میزنم چون میخوام جلوی شلوارم کش نداشته باشه. خب حالا ببینید در قسمت پشت اون تکه هم از بین رفت و اون تکه هم دوریز شد. خب بالای اضافات قسمت بالا رو هم دیگه قیچی میکنم. الان یه کنترل داشته باشین، این قسمت کمر شلوارتون و این تکه رو با کمر اولیه شلوارتون روی بالاتنه اندازه بزنید. این دوتا باید به یک اندازه باشن. خب این از الگوی جلو. حالا بریم تغییرات الگوی پشت رو بدیم. خب برای قسمت پشت خط اتو یا خط راستا رو قیچی میکنید و از مرکز ساسونتون عبور میکنید. ببینید قطعات تکه های ساسون رو نگه داشتم چون قراره که پشت شلوار کش بخوره و ما احتیاج داریم به این فضا. مجدد این قسمت میشه پشت شماره 1، اینجا میشه پشت شماره 2. پشت شماره 1 رو از قسمت پهلو روی یک تکه کاغذ میچسبونم تا بتونم تغییرات پشت رو هم ایجاد بکنم. حالا میام فاصله خط باسن تا پهلو رو روی پشت شماره 1 اندازه میزنم. هر چقدر که بود مجدد 2 برابرش رو میرم بیرون و یک خط صاف میکشم. پس اگر این قسمت رو بذاریم بی، این خطی که کشیدم 2 برابر بی میشه. همین مقدار رو روی خط زانو، دمپا و کمر شلوار پیدا میکنم و این نقاط رو به هم دیگه وصل میکنم. وسط این فاصله رو پیدا میکنم و به صورت یک خط صاف این رو علامت میزنم. حالا پشت شماره 1 رو میارم و میچسبونم به این خط صاف. موقع اتصال هم حواستون باشه خطوط زانو و خطوط باسن در یک راستا باشن، بالا و پایین نشن. حالا هر مقداری که به دمپای شلوار در قسمت جلو اضافه کردیم، به قسمت پشت هم همون مقدار اضافه میکنیم که گفتم 3 تا 7 سانتی متر میتونید اضافه کنید. این قسمت رو وصل میکنم به فاق و از اینجا وصل میکنم به خط باسن کوچیک و بعد این رو یک
امتداد میدم تا بالا یک مقدار. خب حالا ببینین الگوی من کوچیکه، این فضا زیاد مشخص نیست. برای شما ممکنه که این فضا خیلی بزرگتر باشه و این فضا باید هم زیاد باشه، چون ما میخوایم پشت شلوار رو کش بدوزیم و باید یک فضایی رو به پشت شلوارمون اضافه کنیم که فضای کش باشه. یکی از اون فضاها همین فضای پنسیه که من اینجا دورریزش نکردم و جزء شلوار میمونه. از قسمت فاق هم انحنای فاق رو زمانی که میخواین پشت شلوار رو کش دوزی کنین بعد یک مقدار کمتر کنید، به اندازه 2 تا 3 سانتی متر میتونید بیاید بیرون و فاق رو در قسمت پشت مجدد طراحی کنید. فاق پشت برای زمانی که شما میخواین کش دوزی داشته باشین پشت شلوارتون رو نباید به این حالت انحنا و شیب داشته باشه. خب این فضای پنس، این فضا و این فضا رو محاسبه کنید. هر چقدر که بود این فضا اضافه میشه برای کش. حالا این فضا تا 15 سانتی متر 14 سانتی متر فضای مناسبی، البته 2 برابر کنید. مثلا فضای پنس رو 3 سانتی متر پنس دارین، 3 سانتی متر هم اینجا شما اضافه میکنین میشه 6 سانتی متر. حدوداً 1-2 سانتی هم اینجا اضافه میکنین، مثلا میشه 8 سانتی متر. 2 8 تا 16 تا 16 برای کمر پشت عدد مناسبیه. حالا اگر خواستین یک مقدار سایزتون بزرگه، باسن بزرگتری دارین، میتونین این مقدار رو از قسمت پشت این رو به صورت گونیایی بیاید یک مقدار این رو، البته الان الگوی من کوچیکه این مقدار اینجا اجازه نمیده، ولی شما میتونید گونیاتون رو روی خط باسن کوچیک بذارین و یک مقدار اگر جا داره باز اینجا رو اضافه تر بکنید که فضای بیشتری برای کش در قسمت پشت داشته باشیم، ولی 16 عدد مناسبیه. خب حالا طراحی این قسمت رو انجام بدیم. دوباره از این خط وسط الگومون رو تا میزنیم، هم کاری که برای قسمت جلو انجام دادیم. به این صورت از سمت پهلو میام و دیگه بعد از ساسون فضای ساسون رو میخوایم برای شلوارمون. ببین از سمت پهلو شروع میکنم طراحی رو انجام میدم. انتهای کارم هم به اندازه 1-2 سانت میغلطه روی خط باسن کوچیک و این قسمت رو دور ریز میکنم. ببینید شما اگر این خطی که اینجا کشیدین دقیقاً وسط باشه، وقتی که تا میزنید این خط این لبه باید با این لبه‌ای که اینجاست دقیقاً اگر سوزن بزنین، ببینید من اگر تا بزنم دقیقاً روی همدیگه میافتن و حالا میتونن این رو اول چک بکنید که دقیقاً روی هم باشن که وقتی برش زدین این برشتون کاملا قرینه در بیاد. قسمت رو برش میزنم به این صورت. حالا دور تا دور کار رو قیچی میکنم و پهلوهای کار رو به هم دیگه میچسبونم. خب ببینیم الگوی قسمت جلو رو از قسمت پهلو، اینجا پهلوه، از قسمت پهلو به الگوی قسمت پشت میچسبونم. حواستون باشه خطوط فاق، خطوط خط باسن و خطوط زانو در یک مسیر و امتداد باشن. موقعی که دارین میچسبونید این قسمت ها ممکنه یک مقدار فضای خالی داشته باشین که هیچ اشکالی نداره، اضافه میشه به گشادی شلوارتون. به این صورت این رو میچسبونم و به همین حالت با حفظ راستا، اینم که خطوط راستا میشن، روی پارچه میندازم. برای برش این دامن شلواری شما به 2 قد شلوار به اضافه 5-6 سانت اضافه تر پارچه احتیاج دارین. مثلا اگر قد شلوار شما قد 100 هست، 2 برابرش به اضافه 5-6 سانت میشه 2 متر و 5 تا 2 متر و 6 سانت شما پارچه با عرض 150 احتیاج دارین. بهتر از پارچه‌های ریزشدار مثل پارچه‌های نخی، پارچه‌های شانتون و یا پارچه‌های کرپ استفاده کنید که اون حالت خودش رو بهتر نشون بده. خب پارچه رو چون من پارچم و الگوم بزرگ بود و نمیتونستم توی تصویر نشون بدم، با ابعاد کوچیک‌تر طرز انداختن روی پارچه رو بهتون آموزش میدم. این الان پارچه من با عرض 150 و طول 2 متره. اینجا ترکی پارچه است. برعکس همیشه که میمدیم ترکی رو روی ترکی میذاشتیم و از عرض پارچه رو تا میکردیم، این دفعه پارچه رو از طول تا میکنیم. به این صورت 2 متر پارچه رو از طول تا میکنم که الان این قسمت میشه 1 متر، اینجا هم که 150. الگو رو روی پارچه به همین صورت میندازم تا سایزهای مثلا 50
شما کمری های شلوار رو هم میتونید از پهلو در بیارین، ولی توی سایز های بالاتر برای کمری باید باز یک مقدار متراژ بیشتری بگیرید که 10 سانت اضافه تر بگیرید که بتونید کمری رو هم در بیارید. خب الگو رو به این صورت روی پارچه میندازم و با حفظ راستا دور تا دور الگو رو با زاپاس 1 سانت قیچی میکنم. اگر دوست دارین که دوختش رو هم در ادامه ببینید، اول ویدیو رو لایک کنید، برای دوستاتون هم بفرستید و اگر که کانال رو تا رو سابسکرایب نکردین دکمه سابسکرایب رو بزنید و بریم برای دیدن ادامه آموزش. دوخت این شلوار به این صورته که شما اول باید اون قسمت‌های هلالی رو که روی الگوتون ایجاد کرده بودین رو از سمت رو بدوزین که در نهایت به این صورت پهلوی شلوارتون در بیاد. ببینین من یک سمتش رو دوختم، یک سمتش رو گذاشتم که با هم بدوزیم. این الان پشت پارچه است، اینجایی که رد دوخت داره. از سمت رو اول این قسمت‌های هلال رو میدوزم. ببینید از سمت روی پارچه این قسمت‌های هلال رو به این صورت میذارم، به این صورت هلال ها رو میذارم روی هم دیگه. دوختش یک دوخت خیلی ساده است و این هلال رو میدوزم. این یکی هلال رو هم همینطور باز از سمت رو دوختم رو انجام میدم. به این صورت این دوتا رو میذارم قشنگ از این بالا فیکس میکنم به هم دیگه و این هلال رو میدوزم. ببینید به این صورت از سمت رو اومدم این هلال ها رو دوختم. فاق رو هنوز بهش دست نزدم و فاق رو ندوختم. خب میام حالا این رو یک مقدار زاپاس دوختش رو کم میکنم. این سمتم همینطور. خب حالا احتیاج داریم به نوار اوریب. این نوار اوریب بهتره که از جنس پارچه‌تون باشه. اگر که پارچه‌تون به مقدار کافی است، خب از اوریب پارچه نوار اوریب رو آماده می‌کنید. اما اگر پارچه‌تون متراژش اونقدری نیست که بتونید از اوریب نوار اوریب در بیارین، از اون قسمتی از پارچه که کشسانی داره، عرض پارچه معمولا کشسانی داره، مخصوصا پارچه‌ای که برای شلوار استفاده می‌کنیم باید یه مقدار کشسانی داشته باشن. شما یک نوار اوریب تهیه میکنین که من در یک ویدیو قبلا به طور کامل درست کردن نوار اوریب رو بهتون آموزش دادم. لینک اون آموزش پایین قرار داره که با استفاده از اون آموزش بتونین نوار اوریب برای شلوارتون آماده کنین. حالا این قسمت هایی که دوختیم رو به کمک نوار اوریب تمیز دوزیش رو انجام میدیم. نوار اوریب رو به این صورت میذاریم، بعد یه تا میزنیم و این رو میدوزیم تا پایین. ببینید به این صورت نوار اوریب یه تا داره. شما این لبه رو میذارید این وسط، این رو تا میزنید و میذارین زیر چرخ و یه دوخت نیش از لبه میرید. موقع دوختن یک کوچولو خیلی کم نوار اوریبتون رو بکشید. خب ببینید به اینجا که رسید. حالا نوار اوریب رو ما احتیاج داریم که این نواری که داریم یک مقدار بلند باشه که میخوایم پهلوها رو به هم گره بزنیم بتونیم این کار رو انجام بدیم. حدوداً یه 20 سانتی متر 30 سانتی متر، حالا دیگه سلیقه‌ای چقدر دوست دارین اون نوارتون بلند باشه. اضافه تر شما این نوار رو دارین، این دو لبه رو روی هم دیگه میذارین و تا پایین رو دوخت میزنید. به انتهای نوارتون که نزدیک شدید این رو به سمت داخلی تا بزنید و بعد این رو تا کنید که انتهاشم تمیز دوزیش انجام بشه. خب ببینید به این صورت در میاد. اینجا به این صورت در میاد. اون یکی سمت رو هم این رو هم نوار اوریبش رو میدوزم و بعد فاق‌ها رو به هم دیگه میدوزیم. قسمت های هلال رو دوختیم. اینجا که
با بندینک به همدیگه وصل میشن. حالا باید فاق‌ها رو بدوزیم. یه تکه از چروار رو میاریم از سمت رو، الان این روش به سمت منه، تکه بعدی رو هم میاریم رو به رو قرار میدیم، الان رو به رو قرار داره به این صورت و فاق‌ها رو به همدیگه فیکس میکنم. الان این قسمت فاق جلوه، من علامت زده بودم، فاق جلو رو فیکس میکنم، فاق پشت رو هم به هم دیگه فیکس میکنم و فاق‌ها رو میدوزم. یه دوخت خیلی ساده و معمولی. بعد هم سردوزش رو انجام میدم. فاق‌ها رو که دوختید تمیز دوزیش رو انجام بدین، یه اتو روش بزنید. حالا باید درز داخل پا رو بدوزین. ببینید به این صورت میارید، اون یکی فاق رو هم میارید، فاق‌ها رو درز دوختشون رو روی همدیگه میذارید، این درز داخل پا رو و این درز داخل پا رو سوزن میزنید و بعد یک سره از پایین میدوزین، از یک سمت شلوار از این سمت شروع میکنیم به دوختن، یک سره میدوزین تا سمت دیگه و بعد تمیزدوزیش رو انجام میدین و دیگه آماده است که کمریش رو بهش بدوزیم. چون پشت شلوار ما قراره کش بخوره، پس من باید از کمری 2 تکه استفاده کنم. میام از پهلو تا پهلو رو برای قسمت پشت و جلو اندازه میزنم. این علامت ها اینجا برای من پهلوه. از اینجا تا اینجا رو با متر اندازه میزنم، میشه برای قسمت جلو که میشه این تکه. دوباره از قسمت پهلو تا پهلو رو اندازه میزنم که میشه برای قسمت پشت که میشه این تکه. پهنای این کمری ها 2 برابر پهنای کمری دلخواه به اضافه 2 سانته. من میخوام کمری شلوارم در نهایت 5 سانتی متر باشه، پس میام 5 ضرب در 2 میکنم میشه 10 به اضافه 2 میکنم میشه 12. این کمری هایی که من پارچه هایی که بری زدم به پهنای 12 سانته و که اومدم از وسط تا زدم به این صورت و خط و توش رو انداختم. این تکه‌ای که بزرگتره برای قسمت پشته، این تکه‌ای که کوچکتره برای قسمت جلوه. تکه جلو رو حتما باید لای کوبی بکنیم. بلندیشون هم که به اندازه بلندی کمر پشت و بلندی کمر جلو به اضافه 2 سانت زاپاس دوخته، یعنی هر اندازه‌ای رو که من اینجا اندازه زدم، این قسمت از این پهلو تا این پهلو برای قسمت جلوه، این کمری هم بلندیش به همون اندازه به اضافه 2 سانت اضافه تر برای پشتم به همین ترتیب. حالا کش رو شما باید به این تکه بزرگتر که برای پشت بدوزین. پهنای کش و بلندی کش بستگی داره به سلیقه و مدلی که میخواین داشته باشین. اگر که کش نو دارین، کشی دارین که کشش خوبه، کشسانی مناسبی داره، شما مقدار کمر پشت رو حساب میکنید بدون اینکه بهش اضافات داده باشین. مقدار کمر پشت روی بدن شخص رو اندازه میزنین، 1/2 اون مقدار رو کش رو برش میزنید، حالا به اضافه 1 یا 2 سانت برای زاپاس دوخت. اما باید حواستون باشه این 1/2 که برش میزنید از کش به اندازه این کمری شما کشسانی داشته باشه. گاهی وقتا شما ممکنه کمر شخص رو، پشت کمر شخص رو اندازه بزنین، ببینین فقط پشت کمر رو میخوایم، نه این کمری که بهش آزادی دادیم، اون کمر اولیه روی الگوی اولیه‌مون. شما اون 1/2 رو اندازه میذارید، کش رو برش میزنید، ببینین کشسانی این کش خیلی کمه و این مقدار رو کاور نمیکنه. پس حواستون به میزان کشسانی کش ها باشه، چون کشسانی کش ها بسته به نوع کشش، بسته به قدیم و جدید بودن کش متفاوته. در کل کشی که انتخاب میکنین باید در حالت کشیده، حد اکثر حالت کشیدهش، این مقدار کمری پشت رو پوشش بده. خب حالا این کمری رو از وسط تا زدم، خط و توش رو انداختم، یک سر کش رو میذارم اینجا به این صورت، میذارم سمت داخل، کش رو میچسبونم به این لبه خط تا، اینجا رو یه دوخت میزنم. دوباره وقتی که دوختم من اینجا رو یه سوزن بزنم. وقتی که این رو دوختم، حالا سر کش رو میارم میذارم اینجا و این رو هم میدوزم. یه دوخت ساده روی این 2 تا قسمت انجام میدم. خب این قسمت ها رو دوختم. حالا برای اینکه این کش رو فیکس بکنم با پایه تک شاخ میام از لبه این کش این رو میذارم با پایه تک شاخ، یه دوخت از لبه خود این کش میرم که این کش رو دیگه من فیکس بکنم به
کمری. دقیقاً دوخت باید از لبه باشه و اصلاً کش رو درگیر نکنه. مرتب با دستم کش رو میچسبونم به این قسمت تا، اینجا یه تا داریم، کش رو میچسبونم به اینجا، دوختم رو از کنار کش میرم. حواسم هست که کش درگیر نشه، چون اگر کش درگیر بشه قفل میشه و دیگه حرکت نمیتونه بکنه. به این صورت در میاد. حالا باید وصلش کنم به کمری جلو. میخوام قلفتیش بکنم. این رو باز میکنم به این صورت، این رو میذارم اینجا، این رو برمیگردونم به اندازه زاپاس دوختی که داشتم. این قسمت رو دوخت میزنم. حواستون به زاپاس دوخت باشه، کم و زیادش نکنید که کمری جلوتون کم نیاد. این رو هم به این ترتیب میره یه دوخت میزنم. خب ببینید به این صورت پهلوهای کمری قلفتی میشه. حالا برای اینکه این کش توی کار ما پیچ نخوره وقتی توی تنگ کردیم، یه دوختم از این وسط میریم. میتونین 2 تا دوخت یا یه دونه دوخت از قسمت وسطش برید. کش رو میکشم و یه دوخت از وسط میرم. خب حالا این کمری رو میبرم و فیکسش میکنم به کمر شلوارم. خب قسمت پشت و جلو شلوار رو مشخص میکنیم. ببینید اینجا برای من پهلوه، علامت زدم، اینجا هم پهلوه. این قسمتی که کمتره میشه برای قسمت جلو، پهلو تا پهلوی این قسمتی که بیشتره میشه برای قسمت پشت. کمری رو میارم، قسمت وسطش رو پیدا میکنم، وسط رو به وسط میذارم به این صورت از روی شلوار. وسط کمری رو میذارم روی درز فاق. پهلو رو میذارم روی قسمت پهلویی که علامت زده بودم موقعی که الگو رو منتقل کردم روی پارچه. محل پهلوها رو مشخص کردم. پهلوی این سمت رو هم میذارم روی پهلو. وسط کمری پشت رو هم علامت میزنم، میذارم روی درز فاق پشت و بعد دور تا دور رو قشنگ فیکس میکنم با سوزن، میبرم زیر چرخ و این مسیر رو میدوزم. خب به این صورت کمری دوخته میشه. وقتی که دوختین دور تا دورش رو تمیز دوزی بکنین که در نهایت کار تمیزی داشته باشین. پایین شلوار رو هم تمیز دوزیش رو انجام بدید و به اندازه 1 سانتیمتر تو بذارید و یه دوخته ساده روش انجام بدین. به همین راحتی و سادگی تونستین این دامن شلواری زیبا رو بدوزین. ابتدای ویدیو بهتون گفتم که شما از هر الگوی شلواری که دارید میتونید استفاده کنید و مدل سازی این دامن شلواری رو روش انجام بدین. حالا اگر الگوی آماده ندارید و یا نمیدونید این که چطور میشه یک الگوی شلوار اصولی رو طراحی کرد، ویدیویی که در بالای صفحه نمایش داده میشه رو حتما ببینید.